بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما عزیزان. بریم سراغ رسم ساختار لوئیس ترکیبات و یونهای پیچیده که همه این سوال هایی که اینجا مطرح کردم، مواردی که مطرح کردم، دلیلم دارم دورشون خط کشیدم. حالا یکی یکی به من گوش بدید، ولی سریع اینا رو رسم کنیم چون فیلم خیلی طولانی نشه. اگر فیلم اول من دیده باشید، در اونجا معلم آثار فرانسه چی گفت به شما؟ به شما گفت روش رسم ساختار لوئیس را وقتی که اونجا قشنگ اون فیلم اول میبینی، این برای ترکیبات پیچیده است. اسمش هم گذاشتم، بس اول اونه ببینید روش رسم ساختار لوئیس. خب حالا بریم یکی یکی دوتا دوتا اینا رو شروع کنیم و ببینیم به کجا خواهیم رسید. من اینا رو نگه میدارم، فقط این پایین حل میکنم، شما هم یاد بگیرید. بچه‌ها سی او و سی این منفی یاد بگیرید. این نکات برای چی براتون گذاشتم؟ ببینید اینها ساختار لوئیسشون مشابه همه. ببینید الکترون ظرفیت حساب کردن بلدی دیگه، من دیگه اونا رو تکرار نمی کنم. باید اون فیلم اول دیده باشی. خب میایم حساب میکنیم، میگیم 4 به علاوه 6 مساوی با چند میشود؟ خب من بچه ها اجازه بدید ببخشید، چون فیلم های انگلیسی هم ضبط میکنم و در یوتیوب قرار میدم، به خاطر همین انگلیسی بنویسم، چون اونجا قاطع میکنم بد میشه، اینجا قاطع کنم شما ناراحت نمیشید. میگیم 4 به علاوه 6 مساوی با 10، درسته؟ خب یعنی این هم ببینید 4 به علاوه 6 به علاوه، درسته؟ نه 6 نه، به علاوه 5. چرا؟ گروه نیتروژن 15 است، 5 الکترون ظرفیت دارد، به علاوه 1 میشود چند؟ 10. خب الکترون ظرفیت این دوتا با هم برابره و ساختارشون هم باید چی باشه؟ ساختارشون هم باید مشابه باشه. تقسیم بر دو کنیم، یعنی اینو باید با 5 جفت بکشی، اینم تقسیم بر دو کنیم باید با 5 جفت بکشی. خب ببینید بچه ها نگاه کنید، میایم چیکار میکنیم؟ بیایم ساختار رو رسم کنیم، یکیشو بدونیم اون یکیشم همونه. میدونیم که بین کربن و اکسیژن حداقل یه پیوند هست. خب یه جفت حداقل پیوند بین اتم ها هست دیگه، حداقل یه پیوند هست. ممکن این پیوند بعد بشه دابل، بعد بشه تریپل، دوگانه یا سگانه. خب این سیمپل ساده است. خب ببینید پیوند ساده، میایم از 5 منهای 1 میکنیم میشود چی؟ میشود 4. 4 جفت ناپیوندی میمونه، درسته؟ باید پخش کنیم. اول اولویت با اتم جانبیه. ببینید اتم جانبی اکسیژن اینجا، از چپ به راست جدول تناوبی حرکت میکنید، اتم سمت چپی همیشه اگر در یه ترکیب بودن نسبت به سمت راستیه اتم مرکزیه. البته یادتون باشه استثناء داریم مثل هیدروژن، مثلا در H2O یادتون باشه هیدروژن همیشه اتم جانبیه، هیچ وقت اتم مرکزی نمیشه، چون یه الکترون بیشتر نداره، باز تو ترکیبات بهش برمیخوریم. و خدمت شما عزیزان و فرزندان ایران زمین عرض میکنم، گوش بدید. خب بچه ها 3 جفتشو گذاشتیم اینجا، یه جفتشو گذاشتیم اینجا. الان مشکلی پیش آمد، کربن غمگین است و اکسیژن شادان. چرا؟ عکسشم بکشیم جناب، اکسیژن شادانه و کربن غمگینه، به خاطر اینکه به 8 نرسیده. دو جفت یه جفت ناپیوندی داره اطرافش. ببین این یکی تو یه فیلم توضیح زیاد میدم، بقیه دیگه این کارو نمیکنم چون میخوام اصول رو بفهمید. یه جفت دو جفت ناپیوندی، یه جفت ناپیوندی، یه جفت پیوندی در 8 براش حساب میشه، ولی این یه جفت پیوندی با 3 جفت ناپیوندی وقتی که اطرافش از 8 رسیده. خب اینجا اکسیژن به کربن میگوید غمگین نباش، من شما رو به خوشحال تبدیل میکنم. میگه چجوری این کارو میکنی؟ میگه رنگ عوض کن بیا بهت بگم چیکار میکنه. میگه من یه جفت از ناپیوندی ها میارم، نه دو جفت میارم، چون تو دو جفت کم داری، با هم دیگه میشیم این ساختار لوئیس ما میشود این. کربن الان چند تایی شد؟ 8. اکسیژن هم چند تاییه؟ 8. هر دوتا با هم خوشحال و خندان، چون به 8 رسیدن، ساختار درسته. ببینید ساختار سی این منفی هم همین جوریه، یعنی سی این یه جفت اینجا یه جفت اینجا، ولی داخل کروشو بذار یه منفی بالاش بذار، به خاطر اینکه آنیون هست، یون سیانید هست، آنیون هست، یون سیانیده. خب بچه ها دعا
درسته؟ اینو فهمیدیم. حالا میایم بریم بس ببینید CO و CN منفی یعنی کربن مونوکسید و سیانید مثل هم شدن، چون الکترون های ظرفیتشون با هم یکسانه، از دو اتم بیشتر هم تشکیل نشدن، بس باید تعداد اتم هم برابر باشه. خب کربن مونوکسید و سیانید خدا نگهدار یاد گرفتید شما هم، بریم سراغ دومی. خب اما اندر حکایت این دومی ها ببینیم چیا هستن، اونجا باز هم همین بحث هست و یه اصولی رو اونجا دیدید بهتون گفتم فیلم قبلی، میخوام حالا اینجا به کار بگیرم. بچه ها من میگم CO2 و CS2 هم ساختارشون مشابه همه. چرا؟ اصلا نمیخواد الکترون ظرفیت بشماری. آیا کربن ها هم گروه هن؟ یه کربن دیگه گروه هن. اکسیژن و گوگرد هم گروه هن، بس ترکیبی که با کربن ایجاد میکنه مشابه همه. بچه ها یادتون هست ما گفتیم کربن باید 4 پیوند اطرافش باشه، الکترون ظرفیتش 4، 4 به علاوه 4 بشه 8. نیتروژن فیلم قبلی رو ببینا، هی تکرار میکنم میگم ببین، نیتروژن باید 3 پیوند اطرافش باشه، گروهش 15، الکترون ظرفیتش 5، با هم میشن 8. اکسیژن باید 2 پیوند اطرافش باشه، گروهش 16، 2 به علاوه 6 میشه 8. فلور کلور بروم یود عنصرهای گروه چندمن، هی دارم قصه میگم براتون، عنصرهای گروه 17مند 7 الکترون ظرفیت دارن، یه پیوند بیشتر ندارن. یادتون باشه هالوژن ها هر جا اتم جانبی ان، اتم جانبی ان نه مرکزی، همیشه پیوندشون اطرافشون ساده یا یگانه است. خب مگه نگفتیم کربن باید 2 پیوند 4 پیوند داشته باشه؟ 2 تاش پایین 2 تاش پایین، اکسیژن هم 2 تاش رعایت شد دیگه، درسته؟ خب همه را به 8 تایی برسن، کربن میگه من نمیخوام، این میگه من دو جفت میخوام، تمام شد. همین کار در مورد CS انجام بده، یعنی اونقدر تصدیل نمیری آرایش الکترونی رسم کنی. اون مرحله را من براتون گفتم حذف، خدا نگهدار. اومدم گفتم گروه ها را حفظ باش، عدد سمت راست شماره گروه بیانگر تعداد الکترون ظرفیته، گفتم خاصی الکترون ظرفیت حساب کنی. از اونم عبور کردیم، رسیدیم به چی؟ رسیدیم به حالت سوم. دارم میگم یادت باشه اطراف کربن 4 پیوند باشه، اطراف اکسیژن 2 پیوند باشه، اطراف نیتروژن 3 پیوند باشه. البته این حرفی که میگم حجت قطعی نیستا، خیلی جاها از این حالت در میاد، مثل قبلی دیدید کربن با اکسیژن در کربن مونوکسید ولی خیلی جاها این حرف من به درد میخورد، گوش بده ولی بنویس همراه من، بارها ببین بنویس یاد بگید، ساختار رویس بذار کنار تو آزمون سراسری، تمام شد رفت. مفت رایگان این فیلم ها رو میبینید، نه پول دیویدی میدید نه سیدی میدید، هیچ کاری هم نمی کنید. خب ببینید بچه ها CS2 هم مثل این خواهد شد، بله یاد بگیر. حالا ببینید از زاویه دیگه نگاه کنیم، آیا الکترون های ظرفیتشون یکی؟ بله، کربن 4ه به علاوه اکسیژن 16 است دیگه، عدد سمت راست گروه 16 6ه، به علاوه 2 تا 6 تا 12 تا، اینم 4 بر گردم هم گروه 12 تا، یعنی 16 تا الکترون دارن. ببین اتم هاشون هم یکسانه، این از 3 اتم تشکیل شده، یک کربن 2 اکسیژن یک کربن 2 گوگرد، تمام شد. اینم عبور میکنم، بس یادتون باشه چجور قشنگ زیبا بهتون دارم میگم اینا را یاد بگیرید. بریم سراغ ترکیبات. اینا را که دارم میگم اینا ساختارهای پرتکرار آزمون سراسریه. بچه ها بریم سراغ NH3. NH3 بذار رنگ عوض کنیم، هی هر دفعه اینجا بدرخش و شما خسته نشید از یک رنگ. NH3 آمونیاک. بچه ها این چند تا پیوند اطرافش هست همیشه؟ گفتیم 3 تا. این همیشه 3 تاست. خب این 3 تا H وصله، درسته؟ پس پیوند 4 میجاد 3 تا H. هیدروژن همیشه یه پیوند اطرافش هست تو ترکیب، فقط هم هیدروژن هیچ وقت ناپیوندی نداره ها، از این کارا نکنید. دوره اول هیدروژن H1 اصول و مبانی شیمی را دارم بهت میگم، آندرستند یا یخ یا وری وری چخ، انشالله که وری وری چخ باشه، یعنی خیلی مور اند مور اند مور باشد شما آنچه که از فیلم های من میفهمید. خب یادتون باشه هیدروژن هیچ وقت جفت ناپیوندی نداره، همیشه هم اتم جانبیه، هیچ وقت اتم مرکزی هم نمیشود. خب بچه ها معلومه دیگه، الان یه جفتم بر روی این ساختار صحیحه، 3 تا پیوند اطراف نیتروژن باشد، هیدروژن هم همیشه. خب حالا الکترون ظرفیتش هم بشماریم 5 تا داره، این 3 تا 1 داره، به علاوه 3 میشود 8 تا. خب
یک دو سه چهار چهار دوتا هشتا ساختار صحیح هست. درود بر شما. و یادتون باشه این مولکول خمیده است. حالا در مورد قطبیت مولکول ها در فیلم های بعدی صحبت خواهم کرد، چون جفت ناپیوندی بر روی اتم مرکزی وجود دارد. خب اما بچه ها بریم سراغ H2O و H2S. قبول دارید اینام باید ساختار شبیه هم باشد؟ کسی آب بلده؟ دیگه آب اینقدر کشیدید شما، اکسیژن دو پیوند اطرافش، هیدروژن هم کشتار ما پیوندی نداره، H2S هم یادت باشه مثل این میشه، هیدروژن سولفید. حالا اسمش نگن بگی چیه، هیدروژن سولفید، درسته؟ گازم هست، این گازی شکله، برعکس آب مایع هست. حالا در بحث نیروهای بین مولکولی اینا را باید یاد بگیری، بماند جای خودش، اینم مثل این خواهد بود. چرا؟ به خاطر اینکه اس و او هم گروه هند. گروه های 16 باید شما اکسیژن گوگرد حفظ باشی. عدد سمت راست شماره گروه الکترون ظرفیت. دیدید دیگه خیلی نمیرم الکترون والانس اینا حساب کنم، خیلی چیزها رو با مقایسه، با دونستن یکیش نتیجه گیری دیگری مثل اونه. خب انشالله که خوب دارید یاد میگیرید. خب بچه ها بریم سراغ یه ترکیب سخت در آزمون سراسری، BO OH3. بور یادتون باشه بچه ها از این حالتهای استثناست. بور و بریلیوم اگر یه جایی دیدید ترکیباتشون خصلت کووالانسی داره، خصلت یونی ندارن، ما هم برای ترکیباتی معمولا ساختار لوئیس رسم میکنیم که پیوند بین اتمهاش نرفتی لالا خواب که نیستی، خسته که نشدی از حرف زدن ما، پیوند بین اتمهاش از نوع کووالانسی یا اشتراکی باشد. خب پس یادتون باشه بور از اون حالتهاییست که به هشتایی نمیرسد. حالا یه جاهایی میرسیم تو این ترکیبات از هشتایی خارج شده ها. خب حالا بی را میکشیم ولی سه تا پیوند باید اطرافش باشه، گروه 13 است، درسته؟ خب حالتهای استثناست، یعنی اون حرفایی که میگیم همه جا درسته، ولی شما چند تا مگه استثنا برخورد میکنیم؟ اینا نمیاد گرفتنش کار سختی نخواهد بود. به سه تا او وصلش میکنیم. یادتون باشه هر جا هیدروژن با اکسیژن با اتم سومی دیدی بجز فلورا، هیدروژن با اکسیژن با اتم سومی دیدی، الان یعنی هیدروژن با اکسیژن اتم سوم بره، یادت باشه اچ ها همیشه به او وصلن، اینجوری جدا نکنی بعد بیای مثلا یکی بیاد اچ هم به این وصل کنی، این کار غلط ها، همیشه اچ به او وصله. اگر اتم سومی اچ و او بود جایی، مثل اسید ها دارم بهت میگم ها. ببین شما وقتی که داری میگی H2SO4، S به 4 تا O وصله، بچه گوش بدید، فکر نکنید H هم به S وصلن ها. حالا درست اول نه، H ها به O وصلن، یادتون باشه به اینها میگن هیدروژن های اسیدی، اینم یک نکته کلیدی نوش جان. خب یادتون باشه سه تا H به این وصل میکنیم، خب این سه تا H را وصل میکنیم، همه را بچه ها هشتایی میکنیم. اینم هشتایی نه، بور هشتایی نمی شود، علامت خطر، رنگ قرمز پررنگم میذارم اینجا، حواست باشه که خطرناکه، بور از قاعده هشتایی پیروی نمی کند. بچه ها ببینیم حالا درسته یا نه، بور چند الکترون دارد؟ سه تا. خب بچه ها قبول دارید اکسیژن 6 تا داره، هیدروژن 1 داره، به علاوه 1 ضرب در 3 چون 3 مرتبه هست 21، به علاوه چند؟ به علاوه 3 24. ببین باید اینجا یعنی 12 جفت اینجا الکترون باشه، میشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ساختار صحیح هست، این ساختار BO OH سه مرتبه هست. نوش جان اینم پاک کنم، فیلم دیگه برمیگرده میبینی اینا نابود که نشدن اینجا. خب اما بریم هی تون تون اینا رو بگم، فیلمات خیلی سنگین نشد، بریم بچه ها ساختار CO. بله بذار رنگ یه مقدار از حالت خفنی در بیاریم چون یه مقداری چشم اذیت نکنه. CO Cl2 و CO Br2، این فسجن هست. خب حالا میبینید اگر قبول داره سی را داره او را داره، سی و بی آر دو هم باید ساختارش مثل سی و سی ال دو باشد. اگه گفتی چرا نخفتی که نه،
علتش اینه که فلور کلور بروم یود یک گروه هم دیگه هالوژن ها، فلور کلور بروم یود. درسته؟ تمام. خب بچه ها یادتون هست چی میگفتم من بهتون؟ اینا بذار پاچه ببینیم، از بسم ما این کار کشیدیم انشالله خراب نشه. خب بچه ها کربن مرکزی اکسیژن و دو تا کلور هم بهش میذاریم این برون برش. خب یادتون باشه بچه ها هالوژن ها نکته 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 نکته، هالوژن ها مثل هیدروژن هست، هر جا اتم جانبی هست، هر جا اتم جانبی هست یادتون باشه همیشه یه پیوند ساده دارن اطرافشون، هیچ وقت هالوژن یعنی فلور کلور بروم یود به صورت اتم جانبی هست هیچ وقت پیوند دوگانه نذاری براش با اتم مرکزی ها. من بهت دارم میگم بچه ها غلطه، های غلطه، های غلطه. خب اکسیژن گفت، کربن گفتین چند پیوند اطرافش باشه؟ 4 تا. همه رو هشتایی کن. اکسیژن میگه من دو جفتگی میخوام. کلور میگه یه جفت پیوندی دارم، سه جفتگی میخوام. اینم میگه منم سه جفت میخوام. خب ساختار صحیح هست COCl2. بعد میگه یادت باشه COBr2 هم مثل ماست. یعنی آ تمام شد. چون کلور و بروم میگوین ما هم گروه هستیم. سوالای آزمون های سراسری بود ها. یعنی شکل‌های پرتکراره. حالا در فیلم‌های آزمون سراسری که ستا گذاشتم اکثر سوال‌های کنکور حل کردم، برو اینجا هم حالت‌های مختلف سوال آشنا شد. ساختار صحیح هست، اطراف کربن 4 پیوند باشد و گفتیم هالوژن‌ها هیچ‌وقت پیوند دوگانه نمیشن، سه‌گانه هم نمیشن به عنوان اتم جانبی. اما یه نکته هم بهتون میگم، کربن گروه چنده؟ 14. اکسیژن چنده؟ 16. درسته؟ کلور چنده؟ بچه ها یادتون باشه به جز هیدروژن گفتیم هیچ‌وقت اتم جانبی نمیشه، از چپ به راست جدول میشه، هر چه چپ‌تر باشه یعنی شماره گروه کمتر باشه، چون الکترونگاتیوی رو از نظام جدید حذف کردن. این حرفو دارم میگم، این قلق بهت میگم یاد بگیری و جواب بدی. خب ببخشید ما یه ذره جابجا بشیم. خب اما کربن میشه اتم مرکزی، اینم رسم کردیم. موفق و مؤید باشید، نوش جانتون. خب اما بریم سراغ بعدی ما SO2 و SO3، مقایسه این دوتا شد. بچه ها SO2 SO3 این حرفی که میگیم چند پیوند اطرافش باشه یه مقدار اینجاها دیگه جور در نمیاد. ببینید این در مورد اتم های دوره دوم درسته ها، چون گوگت دوره سومه دیگه یه مقدار باید بریم سراغش. اکسیژن گوگت همگروه هم خیلی ساده، اکسیژن گروه گوگت هم گروه هن، پس هر کدوم 6 الکترون ظرفیت داره. اینجا باید بگیم 3 6 تا 18 تا، اینجا بگیم 4 6 تا 24 تا. خب 3 ضرب در 6 میشه 18 تقسیم بر 2، یعنی میگه این کلیدی ترین حالت با 9 جفت الکترون فقط بکش تمام. اینی میگیم 4 ضرب در 6 مساوی است با 24. حالا فارسی نوشتیم دوباره، انگلیسی یادمون رفت، میشه 12 جفت بکش. خب بچه‌ها اس او دو رو میکشم، اس اتم مرکزی، دو تا او بهش وصل. خب همه را هشتایی، همه را هشتایی، اول از اتم های جانبی. خب تا به حال این حداقل یه پیوند دو تا از این 10 جفت میمونه، درسته؟ 10 جفت باید چیکار کنم؟ ببین از 12 منهای 2 کردم میشه 10 جفت، بعد این 10 جفت آوردم رو چی تقسیم کردم؟ اول رو اتم جانبی ها. خب 9 جفت شد، یه جفت هم میرسه به اتم مرکزی. الان این ساختار هنوز صحیح نیست، علتش اینه که گوگل به 8 نرسیده، یا این اکسیژن این کار انجام میده، یعنی ساختار هیچ فرقی نمیکنه. اگر این یکی انجام بده این بشه این و اینم بشه به این صورت ساختار لویس. اینا همه 8 ان، 4 2 تا 8 تا 4 2 تا 8 تا 4 2 تا 8 تا، چون جفت ناپیوندی بر روی اتم مرکزی هست این خمید است. اما بریم رفیقش گوگت دیوکسید بود اون SO2، گوگت تریوکسید هم رسمش کنیم SO3. خب میدونیم حداقل یه پیوند بینشون، درسته بچه ها؟ خب حداقل یه پیوند، سه تا پیونده، چند جفت باید باشه بچه ها؟ ببخشید من اونه یادتون باشه از 9 جفت دوتا 7 جفت اضافه کردم روش، 7 جفت اضافه کردم. بعد ببینم من برگردم اون سوال ببینم چیکار کردم، یه موقع اشتباه نگرده باشم. خب ببینید من یه بار دیگه برمیگردم استودو رو میگم، چون فکر میکنم یه جاش اشتباه توضیح دادم براتون. خب بذار پاکش کنم، اب نداره، چون من فیل بداه فیلم ها رو ضبط میکنم، ننوشتم بیام روش توضیح بدم دستم بالا پایین کنم، نه از این کارا نمیکنم. خب ببینید نگاه کنید، من SO2 رو گفتم اس میکشم،
خب ببخشید. بعد دو جفت، حالا نوه، اینجا نوه منهای دو میکنم، میشود چند؟ هفت. درسته؟ هفت جفت اضافه میکنم روی اینا، این سه جفت، چهار جفت، پنج جفت، این شیش جفت. نه درست بوده، فقط یکی از این اکسیژن ها من اون گفتن اشتباه گفتم خدمتتون، اینم شما ببخشید، حالا این وره میکشیمش. درسته؟ این ساختار، ساختار خمیده است، چون اتم مرکزی جفت ناپیوندی داره. اما بریم سراغ این. خب دوازده اینو پاک کنم چون ربط به این، دوازده منهای سه میکنم چون حتی سه تا پیوندی هست دیگه، هر خط تیری یه جفته، میشه نه جفت. بچه ها میشه چند جفت؟ میشود نه جفت. خب میشه نه، یعنی بر روی اتم مرکزی ها نه، اول اتم جانبی ها نه جفت پخش میکنم. خب چرا بیشتر از سه تا؟ چون با این یکی شد هشتایی دیگه، هشتایی رسندون منظور من. نگید حالا چرا چهار تا نمیذاری روش، این دیگه حرفای سوالهای پیش و پا افتاده است. یه موقع نگید من ندیده شما می نمیدونم کجا ایران زمینی، ولی ناراحت میشم ازت. خب حواستون باشه، اینجا الان من دوازده جفت الکترون دارم که نه جفتش ناپیوندیه، سه جفتش پیوندیه، ولی گوگرت غمگین است و ناراحت. رنگش عوض کنیم چرا، ببینیم گوگرت ناراحته. به خاطر این ناراحتی که هشتایی نرسیده. خب اینجا سه نفر کنارش هست، سه حالت هم میشه باشه. این اکسیژن همسایه خوبیه، اینم همسایه خوبیه، این همسایه خوبیه. میگه ناراحتی نداره، ما یکی از ماها یه جفت از ناپیوندی ها رو میاریم با هم دیگر شیرش میکنیم، به پیوندی باندینگ تبدیل میکنیم، لان پیر را. و چه اتفاقی میفتد؟ میشود اس او او او، ساختار صحیح هست. خب یا میتونی سه حالت براش بکشی، یعنی این اکسیژن انجام داده باشه یا این. درسته؟ این هم ساختار اس او سه گوگر تری اکسید است. خب پاک شود؟ بله پاک شود، چون هنوز مونده. خب بریم بعدی ها ببینیم کیا هستن. سرعت من هرچی سعی میکنم بالا ببرم، ولی دلم نمیاد سنبلی بهتون بگم، چون میخوام یاد بگیرید و دعاگوی ما باشید. خب بچه ها NCL3 یادتون باشه ها، NCL3 و PF3 و یکیشی بکشی بقیهش هم NF3 مثل همه. چرا؟ فلور کلور که هم گروه هم، اینو پی هم که نیتروژن فسفر هم گروه هم. بچه ها ولی یادتون باشه ها، نیتروژن بیش از سه پیوند اطرافش نمیتونه باشه ها، ولی فسفر میتونه هم سه تا داشته باشه هم پنج تا، یعنی PF5 هم داریم. ولی یادتون باشه ها PF5، ولی ما NCL5 نداریم ها، حواستون باشه. عناصر دوره دوم این کار، اینا بحثایی که از شیمی جدید حالا هست شدن، یه مقدار بحثاش دانشگاهیه، ولی همون در حد کتاب صحبت کنیم. خب ببینید PF3 میگیم چند تا پیوند اطرافش باشه؟ سه تا. خب هالوژن دیگه، هالوژن هم که پیونده هم اطرافش ساده است، خیلی ساده، همه رو هشتایی کن. قطعا من میگم ساختار درسته، نیتروژن هم هشتایی کن، سه جفت پیوندی داره، یه جفت ناپیوندی اضافه کن. حالا ببینیم آیا این الان من اینجا ببین چهار تا اینجا دارم، چهار تا اینجا دارم، بذار اینه اینجوری کنم بفهمی، چهار تا اینجا دارم، چهار تا اینجا دارم، چهار سه چهار تا 12 تا 13 جفت باید بشه دیگه، یعنی 26 الکترون ظرفیت به دست بیاد. آیا ببینیم اینجوری هست، نیتروژن گروه 15 است، درست بچه‌ها 5 الکترون ظرفیت دارد، درسته؟ کلور گروه 17 است، 3 ضرب در 7 21. آیا 5 به علاوه 21 نمیشه 26؟ چرا میشه دیگه، به ساختار صحیح است. بچه پی اف هم همین جوریه، به جا اینجا همین جوریه، اینو برمی‌داریم به جاش می‌ذاریم چی؟ پی. درسته؟ و اینا رو هم برمی‌داریم چی می‌ذاریم جاش؟ ای گفتید اینا رو هم برمی‌داریم جاش، نه من کاش ان اف سر اول گفته بودم، اینو برمی‌دارم به جاش می‌ذارم چی؟ نه پی اف سر رو بگم همون خوبه، PF این P اینا رو میکنم F. دیگه نمیخواد این کار کنم، شما خودتون دقیق انجام بدید. حالا خواستی بعدی رو بکشی P رو بردار بجاش این بذار، همش یکی هم، چون اینا همگروه هم دیگه. خب نیتروژن که تکراری، فسفر هم همگروه، اینا هم که با هم همگروه هم. اینم از بحث این، خیلی ساده ساختار لوئیس آسان است، ساختار لوئیس آسان است با معلم آچار فرانسه. خب اما N2O و N2O مثبت. بچه ها الکترونش حساب کنیم، این می شود 5 ضرب در 2 به علاوه 6 می شود 16، یعنی شما باید ببینید خیلی ساده تقسیم بر 2 مساوی است با 8 جفت باید بکشی. این یکی از ببینید نگید ببخشید او اتم مرکزی ها
ما تقاضای یه مقدار آب کنیم، یه ذره آب به ما بدید به بحث گلومون گرفت. خب چون میخوام فیلم ادامه بدم، ببینید بچه ها، یکی از اینها او اتم. اطراف این گفتم چی باید باشد بچه ها؟ اطراف این باید ببخشید یه لحظه البته این دویه بفهمید. خب بله این دو را میکشیم. خب برگشتیم یه مدار آب خوردیم تا گلو بهتر بشه، حداقل یه پیوند بینشون قرار میدیم. درسته 6 تا. خب یکی از اینها باید اتم همه را به 8 تایی میرسونم. درسته الان اتفاقی که میفتد، درسته اینم به چند تایی میرسونیم بچه ها؟ این الان چند جفت دوت منهای دوش کنیم 6 تا پیونده باید باشد. درسته اینم 8 تایی. خب الان مشکلی که پیش می آید خدمت شما عزیزان عرض کنم که این از حالت این اینا چند تایی هستن؟ 8 تایی. این 4 تایی، اینم 8 تایی. درسته؟ یعنی این که اگر 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 الکترون دارم، این از این 8 تایی چی شده؟ خارج شده. یا ببینید این میتونه حالتهای مختلف بگیره. ما میتونیم یکی از ساختار لوئیساشی که بکشیم این هست، یه دونه این بیاره یه دونه این بیاره، یعنی بشود این ببینید و بشود این. البته این نکته زیاد داره، درستش اینه که خدمت شما عرض کنم که بیشتر اکسیژن بیاورد. حالا به خاطر اینکه الکترونگاتیوی اکسیژن از نیتروژن بیشتره، چون اینجا مطرح نمیشه، من هدفم فقط ساختار لوئیسه، در حد ساختار لوئیس بحث میکنم. خب ببینید بریم سراغ NO2 مثبت. بچه NO2 مثبت، حالا ما میخواییم بگیم چی؟ NO2 مثبت میخواییم رسم کنیم. میگیم 5 درسته ضرب در 1 درسته به علاوه 6 ضرب در 2 منهای 1. اگر بار مثبت بود کم میشه، منفی بود اضافه میشه. میشه چی بچه ها؟ 5 به علاوه اینم خب معلومه دیگه، 11 میشود چند؟ 16. یعنی با 8 جفت بکشی، ساختاری که خواهید کشید باید این باشد خدمت شما، چون دوتاشم او هست اینه. بله این دیگه ساختار من دیگه فوری میگم چون وقت نگیری، یه جفتم بر روی این. حالا یا میتونه این اکسیژن این کار انجام بده، یا میتونه این یکی اکسیژن این کار را انجام بدهد. منفی یعنی جفت الکترونات باید چند تا باشه؟ اینجا هم 8 باشه، 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. این ساختار این هدوی مثبت هست، یه علامت مثبت هم بالای کروشه قرار میدیم. خب SF4 ببینید یادتون باشه SF4 بکشی از اون حالتهایی است که گوگل، خب دیگه میتونه تا 6 پیوند اطرافش باشد بچه ها. SF4 اینو نگاه کنید، 4 تا F بهش بس میکنی، خب همه را 8 تایی میکنی که فلور باید پیوندش ساده باشه دیگه، هالوژن گفتم بهتون دیگه. الان اینه من بشمارم اینجا 4 تا 16 تا، ولی من SF4 حساب کنم ببینم چند تا میشه. 6 به علاوه 4 تا 28 تا دیگه، درسته میشود چند تا؟ 34 تا. درسته 34 تقسیم بر 2 میشود چند؟ 17 جفت، ولی من 16 جفت اینجا دارم، بس یه جفتم باید رو اتم مرکزی اضافه کنم اینجا جاها. گوگل از حالت‌های استثنایی است که از 8 تایی خارج شد. حالا SF6 هم بچه‌ها بخوایم رسم کنیم به این صورت میشه، به جای اینکه 8 الکترون اطراف اینجا 5 10 الکترون اطراف گوگل تاثیری نداره، اون قاعده 8 تایی همه جا که درست نیست، این حالت‌های استثناشه، اینا رو هم گفتم بهتون. خب ببینید حالا بخوایم این یکیش رسم کنیم، ببینید 6 تا گوگرت بهش، 6 تا فلور بهش وصله. خب همه را 8 تایی میکنیم.
من دیگه آخر آخرام میرسم، میدونم که مبانی رو شما یاد گرفتید، دیگه نمیگم رو جزئیات بگم. خب اینم از این تموم شد رفت. SF 6 آیا باید چند باشه؟ هر 4 تا حساب کنیم 6، یعنی باید اینجا بچه‌ها 24 جفت الکترون باشد. غیر از این مگه SF 6 یعنی 6 به علاوه 6 ضرب در 7، 6 7 تا 42 تا به علاوه 6 میشود 48 تا تقسیم بر 2 یعنی 24 جفت. درسته دیگه، اطراف هر گونه 4 تاست. چند تا دارم از این؟ 1 2 3 4 5 6. خب 6 4 تا 24 جفت دارم. خب اینم از بحث این. اما بریم سراغ OCl2 و OF2، اینا مثل همن. خب اتم مرکزی اینجا اکسیژن، دیدید همه جا اکسیژن جانبی بودا، ولی حالا اینجا اکسیژن میتواند اتم جانبی، اما خیلی جالب خواهد بود اینجا. اکسیژن یادتون باشه هالوژن ها هیچ وقت پیوند دوگانه ندارن. خب همه را به چند تایی میرسونی؟ هشت تایی. این خیلی ساده ها، هالوژن به عنوان اتم جانبی هیچ وقت تعدادش بیشتر، یعنی اتم جانبی دیگه. اکسیژن یه دونه است، کلور دو تاست، اکسیژن یه دونه است، فلور دو تاست. خب اینم میشود این، حالا بشماریم ببینیم درست است یا نه. این میشود چه؟ 2 4، یعنی باید 10 جفت الکترون به دست بیاد. آیا درسته 6 به علاوه 2 ضرب در 7 4 بعد نمیشه 20 تقسیم بر 2 10 جفت. او اف 2 هم مشابه همین خواهد بود دیگه، چون فلور و کلور هم گروه هستن، فلور و کلور هم گروه هستن. اینم از بحث این. اما بریم یه مقدار از اینجا پاکش کنم، اون یکی هارم بگم، واقعا چیزی دلم نمیاد جا بذارم، هرچند میدونم فیلم طولانی میشه و بارگذاریشم سخت میشه، ولی باز گوش بدید. خب SO2 Cl2 رو بکشم براتون بچه ها. S باید اینجوری میشه ساختارش، ببینید SO O Cl Cl، یعنی خب همه رو هشتایی میکنی، درسته؟ این کاره بکنی درست در میاده، ولی این از حالتهای استثناست. میگه که نه، باید شما تعیین تکلیف کنی که در اینجا اطراف گوگل به این صورت. این از این حالتهای استثناست که باید اینه به این صورت بکشید، یادتون باشه. حالا چون کنکور اومده بود من کشیدم SO2 Cl2. بعد دوباره چی هست اونجا دادم؟ اینه ساختارهای پیچیده است، بله PO4 سه باره برمی فیون فسفات، شما میدونید H3PO4 فسفوریک اسید، اگر سه تا هیدروژنشو برداری سه تا بار منفی روش بذاری میشه فسفات. خب پی اتم مرکزیه، 4 تا اکسیژن بهش وصل میکنیم. اینا ساختارهایی است که واقعا یه ذره ما را داره تو کنکور اذیت میکنه. ببینید نگاه کنید، شما یادتون افتاد زیست شناسی گروه های فسفات، فسفودیستر، پیوند فسفودیستر، آدنوزین مونوفسفات، دیفسفات، ADP، AMP و ATP، آدنوزین تریفسفات. این گروه فسفات اینقدر در نوکلئیک اسیدها مهم است، اینجا می یادآوری براتون کردم. خب ببینید نگاه کنید، اینه باید بذارید داخل کروشی یه سه بار منفی روش قرار بدی. اینه چون تو آزمون سراسری اومدن، حواستون باشه دقت کنید، اما باز هم زیادن، ولی یک سری از اینه تو اون سوالهای تستی کنگو تحر کردم، باز بیشتر توضیح داده میشه. حتما به اونها اگر میخواهید ساختار لوئیس رو اصلا تسلط به شیمیتونه، نه اینکه ساختار لوئیسه تسلطت بیشتر میشه در اینجا، قطعا در مفاهیم دیگه هم کمکت خواهد کرد. مثلا سید و اش دو یک آلکین است دیگه، درسته؟ دو تا سی رو میکشی و هر کدوم اینجا اتم مرکزی دو تا شد هیدروژن مساوی تقسیم کن بچه‌ها همیشه. خب مثلا همین کار این کجا انجام میدی؟ در اندو او 4 انجام میدی، در اندو اش 4 انجام میدی، مساوی هیدروژن رو در سی دو او 4 دوباره منفیون اکسالات انجام بده. اونا مثل اینن، حواستون باش، یعنی اکسیژن بین دوتا کربن تقسیم میکنی، هیدروژن بین دوتا کربن تقسیم میکنی، همه را هشتایی میکنیم، همه را هشتایی، درسته؟ خب اما حواسمون باشد که این ساختار کربن باید 4 تا بخواد ساختارش پایدار باشه، ترکیبات عادی باید 4 تا پیوند اطرافش باشد، درسته؟ همه را هشتایی کنیم. ببینید این الان چند تا میشه؟ خب الان کربن رو حساب کنیم، 2 ضرب در 4 به علاوه 2 دیگه میشه 10 تا،
درسته؟ خب من میام چیکار میکنم؟ کربن ها چون حالت پایدار میخوام بگیرم، مگر ناپیونده باشه، ترکیب عالی پایدار نیست، باید پیوند سگانه باشد، که البته این بحثاشون پیچیده میشه با این مفاهیم ساده پیوند پای و سیگما و همپوشانی. نگید اینا رو کسی داره میگه، به خاطر این ببخشید شما نه، ممکنه بعضی نگاه کنم بگن یه آدمی میگه حالا کلیشه یاد گرفته، نه، همپوشانی محوری و جانبی اوربیتال ها اینجا مطرح نمیشه. پیوند این اولم باید نمیتونم بیشتر از ببخشید بیشتر از دو جفت اضافه کنم، چون به خاطر این کلام پنج جفته کربن باید پیوندش اینام نباشد، پیوند باید مشترک بشه. نه با هیدروژن هم گفتیم یه پیوند تشکیل نمیشه، پیوند سگانه همون اتین یا استیلن هست. خب دیگه میرسیم به آخریش که استات هست، استیک اسید یا اتانوئیک اسید. شما درش بحث شیمی بخش اول شیمی دوازدهم زیاد باش برخورد میکنید. CH3COOOH این گروه کربوکسیل هست، این سه تا هیدروژن به این کربن وصلن، اینه به این وصل میکنن. یادتون باشه CH3 وقتی که میگم یا CH2 میگم، یعنی این پشت سرشون یه چپ و خود اون سی وصلن ها، این سی هم به این وصله. بعد این وقتی که یه هیدروژن چه مثبت از دست میده، یه بار منفی میاد روش. خب یکی از پیوند ها دوگانه است، یکیش ساده. حالا میتونیم بچرخه این پیوند دوگانه، بیاد اینجا، از اینجا بیاد به اینجا، همه را هشتایی میکنن. خب میشماریم ببینیم درست است یا نه. ببینید کربن 4 تا، این 3 تا، باز کربن 4 تا، 2 تا اکسیژن، یعنی 12 تا یه بار منفی به علاوه 1 میشود چند؟ این یکم بیاییم روی این 3 12 12 24، یعنی 12 جفت باید الکترون باشد. رنگ عوض کنم روی استات بشمارم ببینم درست است یعنی 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، درسته؟ 11 اینم 12، درسته؟ موفق و معید باشید. امیدوارم که مورد بهره برداری شما عزیزان